این خوانندگان موضوع ماهی زرین را امسال بار دوم است می‌خوانند. هرچند در نقشه تعلیمی یک مراتبه ذکر شده است، با سبب تمدید درس ها تا 14 ایون بعضی موضوع ها را دوباره می آموزند. آموزگاران هم تکرار خواندن درس ها را برای دانش طلبگان مثبت ارزیابی می کنند. از طرف دیگر از وقت مقرره زیاد شدن درس ها در هوای گرم به گفته برخی آموزگاران برای خوانندگان خسته کننده است. درس تا 25 می به آخر رسید و هم آموزگاران مانده شدند، هم از یک جهت خوانندگان ما از همه جهت مانده شدند. امسال در مکاتب تاجیکستان سنه انجام سال خوانش به 14 ایون تمدید شد. در گذشته سال خوانش خوانندگان 25 می به آخر می رسید و در چند سال اخیر این به اولهای ماه ایون گذشت. والدان و برخی آموزگاران اقدام تمدید را ضرور نمی حسابند. Как раньше учились до 25 мая, это было вполне приемлемо, потому что уже до 1 июня дети очень устают. طوری قبلا تا 25 می می‌خواندند خوب بود، چون که تا اول ایون کودکان مانده می‌شوند. خسته شده از خواب دیر می‌خیزند، خواهش رفتن ندارند، به مکتب دیر می‌کنند. درباره معلمان اصلا نپرسید. خوانندگان صنف 11 که در مکتب‌های میانه تا 25 ایون امتحانی ختم دارند و از 2 ایول امتحان‌های داخل شویشان شروع می‌شود، آنها امکان ندارند استراحت کنند. چگونه آنها با امتحان آمادگی می‌بینند؟ Только школьные. А 2 июля у них уже начинаются экзамены в институты. در وزارت معارف و علم تاجیکستان تا 14 ایون ادامه یافتن درس‌ها را بهتر شدن صفت تعلیم و تربیه و رشد سطح دانش خوانندگان ارزیابی می‌نمایند. با گفته مسئولان قبلا با نظرداشت روزهای عید و جشن‌ها خوانندگان برنامه تعلیمی را پرره از خود نمی‌کردند. ما اکنون از 33-34 هفته تعلیمی در یک سال به 35-36 هفته تعلیمی در سال گذاشتیم و این وابسته است البته به بودجه وقت. اکنون امکان دارد که مثلا آموزگار پر هضم برنامه‌های تعلیمی هضم کرده تواند در درس‌ها و البته همچنین میتوانند که مثلا بعضی درس‌های علاوه‌ای، بعضی درس‌های فاکولتاتیوی، بعضی مثلا محفل‌های از همین حساب گذرانند. و البته من فکر می‌کنم که این جای نگرانی نیست. اگر ما مهلت تحصیل کم کردیم شاید جای نگرانی بود که برای چی مهلت تحصیل کم شد. برخی از روانشناسان به درس‌های شوق‌آور جلب شدن خوانندگان را در هر حالت به منفعت کار می‌دانند. مسئولان وزارت معارف میگویند بعد از نتیجه گیری از تجربه امساله تصمیم خواهند گرفت که سالهای بعدی درس‌ها را کی جنببست کنند. شادمان یتیم، علیشیر ظریفی، آزادی دوشنبه.